به نام خالق مزه ها، کباب تابعی، یه غذا از خانواده کباب ها که احتیاج به سیخ و منقل و زغال و آتیش و این چیزا نداره، مناسب برای آدمایی که چی میگن وقت کم دارن. بزن بریم. یه تابه بذارید روی اجاق، یوخت روغن خیلی کم، یه کوچولو پیاز، اگه پیاز بزرگ دارید 1/4، اگر پیاز کوچیک دارید نصفش. پیازا رو خوب نگینی کنید، ریز ریز، خورد خورد. دوستانی که از این چاقو تهیه کردن راضی هستید. چاقو بسیار خوش‌دست، تیز و همه کاره‌ای. پیازها رو خوب نگینی کنید و بریزید توی روغن. پیازها که یه کمی سبک شد و رنگ گرفت، یه قاشق چایخوری ریز همچین کمترک زردچوبه بریزید، هم بزنید تا خوب بوی زردچوبه بلند شه. 5-6 تا گوجه آبدار رو رنده کنید، پوره کنید یا با کارد خوردش کنید و به این پیازها اضافه کنید، البته زمانی که بوی زردچوبه کامل بلند شد. من گوجه رو رنده کردم از قبل، اضافه میکنیم، خوب همش بزنید با پیاز داغ، زیر شعله کم باشه. گوجه رو با کفگیر کامل پهن کنید تا آبش خشک بشه. تو فاصله‌ای که این سس آماده میشه بریم گوشت رو آماده کنیم. من 1 کیلو گوشت در نظر گرفتم، یه ظرف مناسب بذارید و گوشت رو منتقل کنید داخلش. 1 کیلو گوشت چرخ کرده، اگر هم چربیش بالا بود ایرادی نداره، کار جمعه با این روشی که من خدمتتون عرض میکنم. برای 1 کیلو گوشت 4 تا پیاز درشت رو رنده کنید. البته نصف پیازها رو با رنده درشت رنده کنید، نصفش رو هم با رنده ریز. آب پیاز رو با هم مشت بگیرید کافیه، زیاد نمیخواد خشکش کنید. پیاز رو هم به گوشت اضافه میکنید. برای این مقدار گوشتی که خدمتتون عرض کردم 1 حبه سیر درشت یا 2 حبه سیر رو رنده کنید، پورش کنید یا با کارد خورد کنید و به مایه کباب تابعیمون اضافه کنید. بریم سراغ ادویه این غذا، مبحث جذاب غذا برای من. نمک رو تنظیم کنید. برای 1 کیلو گوشت چرخ کرده حدوداً 1 قاشق سرخالی، قاشق غذاخوری سرخالی نمک کافیه. 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه بزنید، 1 قاشق چایخوری کمتر فلفل قرمز، 1 نصف قاشق چایخوری پودر زنجبیل، 1 قاشق پر چایخوری این مقدار سماق قرمز. اگر سماق قرمز نداشتید مهم نیستش، نیازی نیست اضافه کنید. ادویه کاری اگر دارید 1 سر قاشق اضافه کنید که این غذا رو تبدیل به یک غذای بهشتی میکنه. بعد از این که ادویه و پیازها رو اضافه کردیم یه ورز حسابی بعد این گوشت رو بدیم. به مدت 10 دقیقه کامل این گوشت رو ورز میدید. هرچه بیشتر ورز بدید کار بهتر در میاد. یه چیزی در مورد ورز دادن گوشت به شما بگم، هیچ موقع گوشتی که حالا چه برای کتلت چه برای هر غذای دیگه گوشت چرخ کرده رو میخواد ورز بدید، به این صورت ورز ندید. این کاملا اشتباه هستش. گوشت رو باید به این صورت جمع کنید و با مشت فشار بدید. به این صورت گوشت رو کامل ورز دادیم به مدت 10 دقیقه حداقل. ظرف رو، گوشت ها رو لکه کنید، یه گوشه جمع کنید کامل منسجم بشه. درب ظرف یه سلفونی چیزی بکشید یا درب ظرف رو بذارید حداقل 1 ساعت بذارید توی یخچال استراحت کنه. آب گوجه ها خوش شده، میخوام یه سس خوشمزه براتون درست کنم. این موادی که میگم اگر توی خونه داشتید که چه بهتر، اگر نه که جایگزین این مواد رو هم به شما میدم. آب گوجه که خشک شد و شروع کرد به روغن افتادن، 1 قاشق چایخوری پودر لبو اضافه کنید. اگر پودر لبو نداشتید میتونید از رب اضافه کنید. من پودر لبو رو جایگزین رب کردم، هم خیلی خوش رنگ در میاد هم بسیار خوشمزه میشه. یه تفش بدید این سس رو همراه پودر لبو. بریم سراغ بقیه ادویه ها. 1 سر قاشق پودر تخم گشنیز این مقدار، حالا 1 کم دیگه هم میزنیم که دیگه ناراحت نشه. 1 کوچولو پودر دارچین این مقدار. عجب رنگ و روی پیدا کرد، جاتون خالی. این پودر لبو معجزه میکنه داخل این سس.
برای تنظیم نمک من میخوام از سویا سس لایت استفاده کنم. اگر سویا سس نداشتید از نمک معمولی استفاده کنید. یه مقدار سویا سس هم اضافه میکنیم برای اینکه هم یه طعم متفاوت داشته باشیم و هم نمکش رو تنظیم کنیم. یه تپ ریز دیگه همراه سویا سس میدیم این سس جذاب رو و کار تمومه. اجاق رو خاموش کنید و سس رو بذارید کنار. گوشت 1 ساعت استراحت کرد، حسابی جا افتاده و چسبناک شده. میتونید تا 3-4 ساعت هم بذارید استراحت کنه و کار خیلی بهتر میشه. یه تابع مناسب بذارید روی اجاق. من این کباب تابعی رو به 2 روش و به 2 شکل میخوام براتون بپزم. به مقدار اندازه تابعتون از این گوشت بردارید و بندازید داخل تابع. گوشت رو گردش کنید، پخشش کنید اینجوری بره توی تابع و شروع کنید پهنش کنید. گوشت رو با صبر و حوصله یک دست پهنش کنید و با یک ضخامت باشه. ضخامت از 1 سانت حدوداً تا 1.5 سانت کمتر و بیشتر نباید باشه. کامل پخشش کنید یک دست. لبه ها رو همه رو یه دستش کنید. با یه کاردکی، چاقو، چیزی به شکل و اندازه هایی که میخواید یه خطی روش بندازید. بیا جلوی فیلم بردار. من اینو میخوام شبیه کباب کوبیده درش بیارم و به صورت دراز برش میزنم. زیاد تو ابعاد کوچیک برش نزنید، یه کمی خودشو جمع میکنه و خیلی کوچیک میشه. این سایز میزنیم، کار تمامه. یکی هم این ور بریم یوخت متفاوتش کنیم. اجاق رو روشن کنید با شعله کم. حدوداً 1 دقیقه زمان بدید، بذارید یوخت این تابه داغ شه و بعد باید درب تابه رو بذارید. حدوداً 1 دقیقه گذشت. اگر دقت بکنید اطراف کبابتون آب کباب داره خارج میشه. درب تابه رو بذارید. بریم برای شکل دیگه از این غذا. یکم دستتون رو چرب کنید یا میتونید با آب خیس کنید. یه مقدار از این مایع کباب تابعیمون بردارید و به صورت لوله‌ای درش بیارید. به این شکل بذاریدش روی سطح، اینجوری قلش بدید تا به صورت لوله‌ای در بیاد و بذاریدش توی تابه. این کباب رو به هر شکلی که دوست دارید میتونید درستش کنید. دیگه بستگی داره به شوق و ذوق خودتون. یه دونه هم شکل شامی کباب بزنیم. بیا جلوی فیلم بردار. دستتون رو خیس کنید یا چرب کنید. کباب رو به ضخامت 1 سانت شکل بدید به هر شکلی که دوست دارید و بذاریدش داخل تابه. این کباب های با شکل های مختلف هم شروع کرد آب انداختن. وقتشه که درب تابه رو بذاریم و صبر کنیم تا آب این کباب کامل در بیاد و خشک بشه. به به، این کباب های شکلیمون هم به آبش در اومده. بذاریم کامل آب پس شه و پخته شه. بریم سراغ این کبابمون. تقریبا آبش خشک شده و به روغن افتاده. همینجوری که دقت کردید ما هیچ روغنی به این غذا نزدیم و ببینید چه روغن مبسوطی پس داده. از اون ردهایی که برش زدید الان وقتشه که جدا کنید. باید صبر کنیم با همین روغنی که از خود کباب پس داده یه طرف کباب ها خوب سرخ بشه و بعد کباب ها رو برگردونیم. همه این مراحل با شعله خیلی کم داره انجام میشه. دقت کنید که شعله رو زیاد نکنید و بذارید این کباب کاملا مغز پخت بشه. یه طرف کباب ها کامل سرخ شده. کباب ها رو برمیگردونیم تا اون طرفش هم سرخ بشه. این کبابمون داره اون طرفش هم سرخ میشه. اینها رو هم یکم جابجا کنید چون دیگه تکی هست، احتیاج به برش نداره. جابجا کنید تا آب خشک شه و باز دوباره روغن این گوشت در بیاد و سرخش کنیم. این کباب هامون که اون طرفش سرخ شد وقتشه که سس رو بهش اضافه کنیم. سس رو بریزید روی کباب ها و با کفگیر، قاشق، هر چی که دارید روی کباب کامل پهنش کنید. این غذا رو میتونید هم با سس و هم بدون سس سروش کنید. این مدل طبخ که برش زدم رو میخوام با سس سرو کنم و کباب های شکلیم رو بدون سس. هر دوش خوشمزه است. مخصوصا این سسی که با پودر لبو و سویا سس زدیم معرکه است و
مزه بهشتی داره. قیامت آقا، قیامت. سس رو کامل پهن کردیم. شعله رو خیلی کم کنید و درب ظرف رو بذارید 3-4 دقیقه بهش زمان بدید تا این سس به خورد کباب بره و یه غذای مقبولی در بیاد. بزن بریم برای بقیه کارا. به به چی شد؟ این کباب ها هم به روغن افتاد. یه طرفش رو سرخ کنید و بقلتونید، بچرخونید تا همه جهت و 2 طرف و 4 طرف و 5 طرف کباباتون کامل سرخ بشه. چه میکنه شف سمیر، جاتون خالیه. این روشی رو که بهتون آموزش دادم حتما تست کنید. یکی از خوشمزه ترین غذاهای عمرتون خواهد بود. بریم برای سرو این غذا. کار تمامه، به همین راحتی. دوستان با عشق من، این غذا طبخش تموم شد. بریم سروش کنیم. قرار شد این کباب هایی که با شکل‌های مختلف درست کردیم رو بدون سس سروش کنیم توی ظرف مناسب با یه گارنیش خوشگل بچینید و مهموناتون رو شگفت زده کنید. این کباب هایی هم که سس پس شد بچینیم روی کتمون. دوستان رستوراندار، آشپزهای عزیز، این غذا رو من ضمانت میکنم بذارید توی منوتون، جزو غذاهای پرفروشتون خواهد شد. خانم‌های خونه‌دار و مصارف خانگی هم اگر که کودک و بچه بدغذایی دارید، این از غذاهایی هستش که مطمئن باشید فرزندتون عاشقش خواهد شد و همیشه ازتون خواهش میکنه که این غذا رو درستش کنید. به به چه شود. این غذا رو میتونید با انواع چاشنی هایی که دوست دارید طعمدارش کنید، ولی چاشنی مورد نیاز این که دیگه همه ایرانی ها میدونن سماق هستش و من توصیه میکنم از سماق قرمز استفاده کنید. یه سماق قرمز هم بدید روی این کباب تابعیای با عشق و خوشمزه که هم رنگ خوشگلی بگیره، ظاهر خوشگلی بگیره و هم خوشمزه و یوخت ترشمزه سماقی بشه. به به چه شود. سماق رو میریزیم. این غذا رو از طعم لیمو و نارنج نباید محرومش کنیم. اگر نارنج دارید که دیگه کار خیلی بهتر در میاد، اگر نه که لیمو بذارید کنارش. این غذا از اون غذاهاییه که همه جوره عاشقش خواهید شد. به به. اینم شما و اینم یک غذای جذاب دیگه، کباب تابعی تقدیم به نگاه زیباتون.